خما و دوستای گل سلام. یک است ششمنا پروگرام است که ما درباره کتابی استارتاپ نیشن قد شما که است در زبان خود هموار چپتر مختصرا پیش منم. یک است چپتری پنجم نیش است. خب پیشنا چپتر که است چپتر 4 شی دیگه منی زوی ذکر شد که چطور که است فوج اسرائیل و موقع مطلب ریزرو جور شده، چطور که است نوجوانای شیره که است میچور منه و تعلیم میده و نارکسته تربیت میده و قوتی فیصله کدو ده گیرزناک است میده و سیت سکیلز نار میده و نارکسته ارلی یونیورسیتی رایمونه کسته بزمو یک قوم بزمی که مطلب نوجوانایش چرکی ارلی کسته هم از لحاظ سوشلی، هم از لحاظ سکیل و تعلیم و هم از لحاظ تجربه منی زندگی کسته زی لحاظ کلو میچور میشن از اون لحاظ مطلب کسته پر قوم شد میچور میشن و این کسته باعث ازی میشه که اونای استارتاپس کسته جور کنن، ریسک بگیرن، کویک دیسیژنز بگیرن. خلاصه اینی که باره کسته بارش دیسکس کرده. آتر کسته منی از آتر اونای که آتر قچی چیزا نمونه مطلب نویسنده. خب نویسنده کسته منی ازی کسته یک کابی دیگه کسته آرگیومنه و او آرگیومنت ازی است که مگه ایتنی است که مطلب مو تمامی چیزا کسته اکسپلین کنه که چرا اسرائیل از خاطر از این استارتاپ نیشن از خاطر از جوشته چرا که اونجا فوج بوده و فوج کسته یک ریزرو فوج بوده. نه، فوج کسته سولوشن تمام مسئله نیه، بس امزو خاطر کسته ور کمپیر نه قد دو ملک دیگه کسته کمپیر نه، قد سنگاپور و قد جنوبی کوریا. از خاطر ازی قد سنگاپور منه چرا که سنگاپور هم کسته یک ریزه ملک، هم از لحاظ آبادی ریزه، هم از لحاظ رقبه کسته ریزه جزیره است و گرد برچ مطلب تر دیگه قوم است که اونا کسته خوشنمایی که او بلی سنگاپور قبضه کنه، چرا که سنگاپور خوشنمای ریزه جز لحاظ اقتصادی طور پر ترقی یافته است، چرا که ریزه بس هر کس و هر کس میتونه بلی چیزا کنه حمله کنه و ازی پیشی کسته منده بده کالونی منده ازی پیش کسته ژاپن قبضه کرده کالونی ژاپن منده از بعد کسته بریتانیا اسپیشلی ژاپن کسته گرفتن باز از پیش ژاپن که آزاد شد بزورم کسته او وقت سنگاپور یک مطلب خود یک ایندیپندنت ملک نشد وقت که مطلب از اینجا برطانوی یا که رفته مطلب که مطلب از انڈیا وقت که برطانوی حکومت یا فوج که مطلب کالونیل پاور که زینجا رفت وزینا آزاد شد دیگه که مطلب انڈیا و پاکستان از بنگلادیش تمامی خبر است دیگه از اینجا وقت که آزاد شد سنگاپور کسته پارتی ملیشیا بود وقت که چیزه، لیکن 2 سال بعد چی بس ملیشیا سنگاپور از خاطر از ملیشیا کسته آزادی خود گرفت چرا که چانس زی بود که منی زنا کسته جنگ شنک سیویل وار خانه جنگی شنه دیگه بزمزو خاطر کسته مخابر که ملیشیا کسته اکثر شی مسلمان و ملای اونار کسته قوم شرکسته ملای مگه لیکن سنگاپور کسته ملیزی نه صرف یک کلان آبادیش کسته چاینیز است بس اونجا ملای مردما هم است بس علاوه ازو کسته ایندین پاپولیشن هم کسته دمانیش داره و علاوه ازو کسته سنترال ایشین مردما یا وسطی ایشیایی والا مردما هم کسته منیش است. یعنی مطلب اینی 4 کتا قوم کسته منیش چیزانه بزمتر که اسرائیل است مردما از منی مختلف ملکا ماده گرچه تمامش جویش است لیکن منی زو سیام میگن که مطلب یهودیایی که از افریقا ماده رشینز والا مطلب سلاویک مردم که از طرف روس ما اونجا هم کسته یک مردم آمده از روس ماده از اوکراین ماده از ایست یوروپ یک لوگ مادن تمامی مخابر دیگه هم مطلب کسته از من پولند و زویری کسته یک لوگ مادن بس از من جرمنی هم مادن بس مو خبری که از من میدل ایست یک لوگ کسته مردم مادن بس متر کسته از من برتانیا و فرانس و مطلب بس پوری یوروپ کسته از من میدل ایست و از افریقا و تقریبا کسته از سنترال ایشیا و دیگه کسته از تمام جای کسته در منیش ماده. به هر حال شما خبر هستین مقصدی که به می بود که مشترکه گپ منی سنگاپور اسرائیلی است که هر دوش ریزه ملک آبادیش ریزه است و دایورس کلچرال بکگراند داره. از او کدام ایمپورتنت وقتی که سنگاپور آزاد شد سنگاپور کسته توتال 2 رجمنت فوج داشت. یعنی یک رجمنت فوج کسته 1000 آدم است دیگه شما اندازه دین که یک ملک تازه آزاد میشه و کسته توتال فوج کسته بلی مشتمل بلی 2 رجمنت باشه یعنی 2000 فوجی کسته اورم کسته 2/3 یعنی 2/3 از او کسته یعنی از منی هر 100 دن فوجی 75 دن فوجیش هم کسته رزیدنت یعنی باشنده های خودی چیزا نبوده سنگاپور نبوده دیگه شما اندازه دین
شما گریزه ملکن شما آزاد میشن و شما کست از مالشیا کست خود خود جدا من مالشیا کتا ملک آبادی لازم کست از لحاظ رقبه لازم کست از لحاظ اقتصادی کست خود زمان کمزور بوده لیکن یال کافی طاقتور بزلاوی زو کست طاقت پالوی زو کست اندونزیا است که از لحاظ آبادی بسیار کلان ملک است باز از ریاض رقبام کست بدنیه باز اندونزیا هم کست چیم خسرخونه مگه کست سنگاپور بیگرم مالشیا هم کست چیم خسرخونه باز علاوه از این نزدیک است نه کست ایریه اندو چاینا بوده که او زمان که آزاد میشدن اونج کست کمونیست گوریلا بوده که نه کست در جنگ میکردن برای اینکه یک کمونیسم نظام کست بر باز این اود خطرها بوده که مطلب سنگاپور کست تریتن میکرده باز همزو خاطر کست وقتی که سنگاپور آزاد میشه باز اینا کست تو خو گرد برد موقعی هستند چرکی آزادی خور که اینا حاصل کرده در 1963 کست اینا از برطانیه حاصل کرده در 1965 کست شده بس خامخا اسرائیل کست از نکورده و یک دو دکیت شده که مطلب اسرائیل کست آزاد شده مطلب بس او منیز دو دکیت قدر آباد دو دفعه جنگ داشتن بس همزو خاطر کست چیزا کست خود جنگ آزادیش بوده مطلب خود 1920 اینا کست جنگ مکدن لیکن جنگا کست بیسیکلی زیرزمینی بودن باز همزو خاطر خب بازی ما نمیخوایم کست ارلی بگم کم پیش مگم لیکن کست یک لحاظی که مطلب فوجی اسرائیل کست کافی دیستینکت است چرا که شما خبر هستند که مطلب همیتر که سنگاپور همیتر که مالشیا کست زیر دستی برطانیه بود همونطور کست موجوده فلسطین و اسرائیل این ایریه کست هم اول زیر دوستی زیری چیزا بود زیر عثمانی ها کست بود خلافت عثمانی موجوده ترکیه پارتلی چیز است و پارتی عثمانی خلافت عثمانی بود از بعد از پیش خلافت عثمانی کست برطانیه میگیره یعنی اسرائیل و فلسطین کست حصه برطانیه فوج بوده بس شما خبرن کرده که فوج برطانیه کالونی والا کیلا کدن رفتن باز امو فوجایی که زباد دجایش مندن اونا کست د استایلی فوجی برطانیه کست خود خوره فیشن کدن مطلب جور کدن مثال طور پر انډیا وقت که رفت فوج انډیا تبال تمام چیز تقریبا کست مثل امزو کالونیل پیریډ چیز است نه صرف فوج است پلیس است تمام چیز همونطور پاکستان است همونطور کست بنگلادش است باز وقتی که چیزاری لامونه وقتی که مطلب اسرائیل وقتی که مطلب فلسطین را که مطلب برطانوی که از اینجا که موره بس لیکن فوج کی زونجی اسرائیل که فوج کی جوړ نه او کسته د بنیادی برطانوی فوج کسته خود فیشن کده دیزاین کده جوړ نه وجهش چیز است وجهش است که اینا از 1920 مطلب 1920 کسته اینا برای کوشش میکردن که مطلب یک ملک برای آزاد کنن بس خامخا زمان کسته زیر دست برطانیه بودن و کسته بس فلسطینیا بس گرد برچی عربا بس اینا کسته کلم کلایت نمیتونستن کس خود فوج جوړ کنه خود چیزا جوړ کنه همزو خاطر اینا فوج خور که جور نه کس د زیر زمینی ها جور نه و منی زیر زمینی ها کس مردم بودن عام مردم سبروس چه نه کس د فارم کنو دکان بور یا چیزا کو بس دیگر تیم کس زیر زمینی ها کس خودون خود ترین کو زیادتر کس که میگفت ترینینگ هم که مکده هتیارای چوبی کس صرف برایزی که مطلب منظم شدن خودون خود چیزا کنن ریز هتیارا کس اسمگل کدن و میوردن جور کدن خود منظم کدن و برایزی که مطلب زمین میخریدن و برایزی که آبادی محفوظ کنن و چیزا کنن چرکی عرب عملم کده مسلسل نه جنگ کده گوریلا والا تایپ کسته جنگ کده پس همزو خاطر وقت که فوجی که جور میشم دمزی بنیاد کسته اینا کسته جور میشه اوت اف این امزی مالشیا ها که مطلب زیر زمین بودن چیزا بودن که روستم فارمر بوده دکاندار بوده وکیل بوده یا دکتر بودن یا فر مثال درایور بوده یا هر چیز که بودن بزرگ کسته دیگ وقت هم سیویلیان بوده هم دیگ وقت کسته فوج نمو یا مدرن فوج چه کسته بنیاد کسته ولی امزیش و همزه خاطر هم کسته منی فوج نه کسته رنگ و زیاد اهمیت نداره و مطلب اهمیت داره نیتنی که مطلب فوجی دیسپلینی لیکن لو رنک والا آدم هم کسته کافی اوپینین از نه میتر بونه گب از نه میتر نه ابزرویشن از نه میتر نه همزه خاطر منی کسته دیسکشن کلو همزه خاطر مگه که وقتی که خاص طور پر الیت فوج کسته الیت گروپ که مثلا نگو کاروائی که مونن باز بعد از کاروائی کسته باز ما دیبریف نه دیبریف مطلب اکسپلین خو مو چیکار کن چیکار نکردی باز منی ذکر گو کس غلطی کرد باز اونا کسته مگه باید تو غلطی خور بگی
स्ट्रक्चर की अगर तू गलती करे बजू तू कोशिश नहीं की गलती खुद कस्त लेजिटिमाइज कनी या रैशनलाइज कनी या और एक्सप्लेन कनी या बगी तरशुद या तरशुद बस मगाजी तर आदम कस्त खस गो चीज याद न मिगरा हम खातिर मगा बरेजी की अगर तू मिखाई कौम खिदमत कनी या चीज़ा कनी तो अगर वो गलती करी बात तो गलती खुरबुगी यानी गलती है माजी गलती खीनी सबक याद गिरतुम बजू सबक कस्त वक्त के दौरान डिब्रीफिंग या डिकंस्ट्रक्शन की मतलब तो खरीदिए खो बयान नहीं बजू कस्त दिगा याद मिगरा हंस गलती आज तो कस्त याद मिगरा मगमजो खातिर मजमुए इंजी गलतियाँ कस्त फौजी डॉक्टरान जो हमशा बस दिगा फौज मगर रिवायत दरा फौज इसराइल खातिर मगर फौज इसराइल एक रिवायत इतना दरा वजेश इल्मी است कि उना मुसलसल रिवायत खुद कस्त बतली उना ये ट्रेडिशन की मोहब्बत कब्शर मो ट्रेडिशन इतना दरा वजेश ये است कि मुसलसल मोज गलती अखियात मगर नौ नौ डॉक्टराइन कस्त मिलिट्री डॉक्टराइन कस्त मदरो जोर निया दिफाई डॉक्टराइन कस्त मोब्रेस खुद खो जोर मने वजेश ये است कि इंजी खस از गलती खो शर्म नमुखरा वाज गलती खो बयान कदो शर्म नमुखरा अगर तो गलती खो शर्म खोर्दी व बयान कदोश कस्ता शर्म खोर्दी न खोत याद मिगरे न गो कस दिगा याद मिगरे कस्ता बजम खातिर خب دیگه مقصدی چیزا که مقصد از تمام گبار که گواید منی گب زیادتر است وجهش یہ است که اینا میخوایم مطلب کمپیر کنه خو که فوج اسرائیل چریت شد فوج سنگاپور که مطلب چیزا که چرا فوج منی اسرائیل که بنیادی استارتاپ است لیکن منی سنگاپور که نشدن منی جنوبی کره نشدن متأول ذکر جنوبی کره نکنه لیکن اول میخوای که کمپیر کنی سنگاپور که چیزا که خب लेकिन फौजी होनाल मस्तन के वक्त की दोबारा तरफ सिंगापुर मोरी कम दोबारा फौज इसराइल खबर शुदी होनाल मगा की फौजी सिंगापुर को मतलब बरतानिया के आज़ाद शुदन के बस चिकार मशे के मतलब कि आज़ाद मशे उठे मा टोटल दो रेजिमेंट बदे के मुम तरकुफ तुम कि मनी हर रेजिमेंट तकरीबन 1000 दना फौजी است और हम 2/3 के बाशिंदाई खुदजी के ना बदन बस हम खातिर ना तरफ इसराइल तो हम गोनी के रंगेज मोरिजा است आबादी शम चीज است बजना जंग कदन qad नेबर्स के कामयाब बदन मनी चीज के कामयाब दिफाई चीज است हम खातिर नास फौज ना मदद मिखाई की مو فوج مورا استرکچر شی جور کو بنیاد شرکت डिजाइन च بریم ذکر بزمو تر کی اونجی 2 سال 3 سال رکسته واجب است کی بلی هر دختر و بچه جوانی که از های سکول برو بدر مشه فوجی سرویس کسته لازمی است بزمو چیز رکسته نه منی سنگاپور هم کسته انترودیوس منه که اینجا هم کسته از های سکول بعد هر دختر هر بچه کسته لازمی است که منی فوج گوره منی زو کسته سرویس کنه بالکل دمزو فیشن بالکل دمنی اونمزو دیزاین کسته برایش چیزان خب فایده ازی کسته نمی میشه که متر ما گفتم که منی سنگاپور کسته کلان آبادی شی چاینیز ریجن در از بعد کسته ملای مردمای ملای است از بعد ایندیان از بعد کسته سنترل چیزا مطلب سنترل ایشیانز والا کسته منیش کسته چیزا آبادی کسته دمنیش در خب بس लेकिन वक्त के मनी लाजमी फौजी सर्विस की नारमुना ये दुख्तरों बच्चाई के मुख्तलिफ बैकग्राउंड के इस्तेमाल मतलब मुख्तलिफ कौमियत की मनीश हस्तन वक्त के ना साइड बाई साइड सर्विस मन 2 साल 3 साल खबर मनी फौज तो खबर ही के कर तू वास्ते पालू तू की खोलिक दस्ता अमना ही तुर जान तर बचाओ न कर तू जख्मिश तुम बचाओ न गो किस पहले तमलश तू तुर बचाओ न तब तू डिपेंड ने बलियम सुना के तम जो खातिर बनीज ना ट्रस्ट बिल्डुम शा कनेक्शन के बिल्डुम शा व एहसास एक नेशन के मनी मुख्तलिफ कौमियता के नेशन बिल्डिंग के सेल्फ प्रोसेस के इनमजिन के जोरम शा यानी नेशन ये सिंगापुरियन के एहसास ये या कौम मुदो के मनीज ना के जोरम शा हालांकि उन्हें ताल्लुक कद मुख्तलिफ कौमियता नहीं मतलब फायदे शस्ता लेकिन बजातर माए कंपेयर ना मगर खो वक्त की तम वक्त के न सिर्फ از لحاظ آبادی ریزه هم از لحاظ چیزا آبادی است و فوج جور شدن استرکچر شدن که است اسرائیلیا که است جور کردن مطابق مشوره مطابق چنا کردن پس چرا سنگاپور استارتاپ نیشن جور نشده بود که مطلب که است اسرائیل جور شده خب بزینا که است نال وجهش مگی است कि सिंगापुर के मंजूर उसकी आज़ाद शुदा तामीम रोज़र के बलेजी सिर्फ एक ही पार्टी के हुकूमत कर मगाल तुम मनी सिंगापुर के तो बोरी तो कनी खानाश फुल साफ रोडाश फुल साफ मगर मनी रोड एक दिन रेज़ा कचरा ने मिंगरनी बिल्डिंग आई फुल ज़बरदस्त बिल्डिंग क्लीन साफ तमाम चीज़ के
و مردمایش که حکومت شریعت میده مردمایش میگه شما چطور که مؤدب باشین وقتی نه صرف قدیق مطلب تمام شهریه خیات میده که شما باید مؤدب باشین که شما یک کدامش میگه تر شوشا نکن جخشور نکن که فساد نکن نمزو خاطر که میگم من سنگاپور تمام آدم‌ها که مؤدب منظم خاموش هر کس د کار خود که کار دارن خانه‌اش صاف روډایش صاف آفیسایش صاف همتر حکومت چی همتر مردم شی همتر کاربار شی همتر چیزیش که تمام چیز که میگه کلین شاینی صاف حتی د زیل ول که حکومت مردمای خور که ولی شی چیزا نمیگه کی دا منی پابلیک ما دی منی مردم که ما دی ساغج نخر ساغج خوردو که بده عیب خب مطلب ایرا مگه کی است مگه چیزا که استونه اسرائیل که استونه معاشرش که غیبه یعنی منی سنگاپور از خاطر ازی ترقی کرده که امن و امان است مردمایش مؤدب است مردمایش که کار نه کوشش نه و شنکشن که خوب سه فالو نه پوره مردمایش که روډایش صاف چیزاش صاف بزمدو خاطر نه صرف چرکی هر جایی که امن بود صاف بود منظم بود رول اف لا بود خامخا بزنس ها که چیزا من کامیاب میشه منش که مردم ها که منش اینوست نه صرف لوکال بلکه اینترنشنال هم زو خاطر یک بلوک ملتی نشنال کمپانی ها که اونجا مای اینوست منه بزی خامخا که اکانومیش من فوزی لیاز اکانومیش مضبوط ملک صاف شفاف تمام چیز شروست است لیکن بزنس ها که ما بزنس های ملتی نشنال است خودی مردم سنگاپور که است تا نو استارت اپس نو بزنس ها نو چیزا کریتیویتی که خودون چی جور کنه خودون چی چیزا کنه یعنی چیز منش نیست خب یعنی نو تکنولوژی با نو چیزا که است با یعنی چیز نیو ترکیب مقابل اسرائیل که است وجهشی است وجهش انمی است که حکومت هر چیز را کنترل و مردمایش که است هر چیز را اینسترکشن را فالو کنه وقتی که مطلب تو یک ذهنیت جور شد وقتی که در کلچر جور شد که تو مؤدب باشی آرام باشی خالی که است گوش کو बेशक صاف کلین تمام این چیز خوب کوالیتیز است لیکن منی زی گو نو ایده نمایه نو چیزا نمایه نو منی زی که است یگو چیزا که است نموشه تا کی تمام لیول مردم دزین چه کرو گو گبا یار میگه غلط است بس ما خو یعنی سولوشن بهتر سولوشن باید گفته بهتنه گپ خور گفته بهتنه ریسک گرفته بهتنه چیزا بهتنه یعنی چیز که من سنگاپور نه واس خاطر از این است که مگه من کلچر حکومت چی کی هم یک پارتی که ماده بلیز نه که حکومت کده اینا که دیسنت خوش نداره یعنی مخالفت را خوش نداره خاطر اپوزیشن پارتی رونجید نشته که اونجا دیولپ شنه یا گرو کنه ریزن چی بس اون مطلب حصے کلچر نشته که اپوزیشن نه مطلب حکومت در چیز دیزاین فیصله موگا انترکن بالکل سیمیلر تو کلاس رومایزمو بالکل نظام تعلیمی ازمو که مطلب स्टूडेंट आहे तर तरबियत शुदा आहे तर मतलब डिजाइन तर कल्चर जोश की टीचर कस्ता पीस मिल मना यानी नॉलेज बाय रीजन द दांची मी द फुल तयार नो कस्त खाली याद ना बस मोर कस्ते क्या यानी मतलब दिमाग खुद सोचत ना मना सवाल को दो सोच को दो इंडिपेंडेंट रिसर्च इंडिपेंडेंट खान दो इन्हीं चीज़ों के साथ मनी मर्दमायत नहीं है बाय टीचर बुगा तमाम चीज़ तैयार करना नोट्स बेरा तमाम चीज़ तैयार करना ताउल्स भी दा बजू कैसे बेखाना बजू एग्जैक्ट सेंस वाला बाय बजू एग्जैक्ट चर्ची जवाब आइश खबर बजू मुर जवाब भी दा बस यानी खूब शागिर्द कैसे हिसाब मुझे सही इतना आदमा शायद खूब नंबर बिग रहे लेकिन ना मनी जिंदगी ज़्यादा पेश रफ्ता नहीं तंचर कि ना सलाहियत ये प्रोड्यूस को दो इन नौ आइडिया कैसे ना दरन या क्या अगर दरन हम कैसे मतलब तरस मुखरकी बलेज़ु कैसे चीज़ा करना बलेज़ु कैसे बोरा अमल करना या मतलब बलेज़ु कैसे चीज़ा करना हो खुलासा कैसे शागिर्द खूब चीज़ें खूब सही हम तो मेखानी मेहनत मुनी लेकिन तो गो नौ चीज ब्रो दरना में बाद गो कस पाशा तुरबुगा के निकार कन बस तो मतर कनी बस तुरंबुगा निकार चतोर कनी ए बी सी ताजीश तुरबुगा बस तो मु स्टेप्स कस्ता फॉलो कन तो ब्रेन जो चीज खूब मुशी कस्ता लेकिन नहीं कि मतलब तो खूब नौ आइडिया बायरी या रिस्क बिगरी या गो नौ चीज बेन यानी मी चीज कस्ता इधर मुगा कमजोरी सिंगापुर कस्ता यानी मी जस्ता क्यों मतलब कल्चर शी फैशन शी निज़ाम हुकूमत शी इतर जोश ला कि मर्दाम मुअद्दब साफ व कारीगर व सरता वर्कर्स कार सोता चीज़ است امن و امان است लेकिन اونجی نو آیدیا ریسک گرفتو هیچ چیزا که استعمالش نیست خب مطلبی شد کمپیریزن منیزی بس ما از خود آخر یک کامنتری دیگه هم که استمونم که مطلب اینا موقع که دیفرنسز موقع از سنگاپور از خاطری کلچر شست بس ما دیفرنس آخر ما برش کامنتری نونز خاطر نگم بیل اول قبای نویسن در قدش مو بگم که مطلب ما out of the track نرم کسته چرکی important گبسته که ما اول کسته چیزش کرد خب
ایر کمپیر نقد جنوبی کره که است، جنوبی کره هم که است در یک طرف چاینا است، به یک طرف ژاپن است که اردوش که است کلان طاقتای دنیا است و اردوش که است حمله کردن از پیش مطلب جنگی چیز داشتن منی و علاوه از که است نورد کره ساوت کره منی یک قوم که است یک ملک دو تقسیم شده در بنیاد نظریات که است و منی که است جنگ دارن اولی سرش نیوکلیر تریت هست. هم خاطر جنوبی کره هم که است لازمی فوجی سرویس داره و تمامی از ما خبر هستند که جنوبی کره مردمش بسیار تکنولوژی رو کسته خوش داره، هم مهنتی هستند هم کریتیو هم هستند. از لحاظ کریتیویتیش مطلب شما دزی مگه شما اندازه دین از لحاظ کمپیر منه میډیا مگه بشک مطلب امریکا دامیننت منه چیزر کسته میډیای دنیا رو کسته زیلیاس کسته منه که مطلب شما فیلمای تو کن تمام مردم فیلمای امریکایی هی که تمام پوری دنیا میں چله دیگه ملک عموما کافی نه انډیا اور ملک کسته تمام فیلمای مشهور امریکا کسته کافی شرکت منیش کسته جور منه متر شما منی خبری میگرین منی نیوز میگرین متر کسته منی تکست بوک میگرین منی هر فیلد کسته تقریبا شما کسته امریکا کسته دامینیت منه منی زی کی کانتنت کریئٹ منو نو آیډیا میدا نو چیزا میدا خلاصه منی میډیا کسته لیکن کوریا قد چاینا درو یک اکسپکت دیگه کسته و سر امریکا کسته درو زور مشه و این ترسته کی امریکا مگه بشک کانتنت منی دنیا زور است تابل دامینیت است لیکن مگه که است در دوری برادکاست دور میشنه برادکاست اینیم زن در کنار مثلا ما درو برشون یک نفر میشنه مگه دیگه کست منش گوش نش این مطلب اینتراکشن شما اینجی نیست مطلب شما درو اینجی مور کنترل میتونید مثلا مثال شما منی گیم منی نه مطلب تو کی ایروش کست کدام طرف بور سلیکت کنه کی مطلب مثال ما خبر ام تر خالی چیزا ولا مناقش مو گیم بازی که مگه زیاد خبر مثلا تو کدام پاور بیگر نارو کدام طرف بورو نارو مطلب ډیسیژن شي مو کې آدم کی بازی نه اونو کسته ګلو چیزا مونه دیگه یالی منی میډیا کی اینیر مگه انټریکشن انټریکټیو میډیا کسته کی منی زی کسته او آدم کی چیزا مونه و آدم کی مطلب کنزیوم منه یا مطلب استفاده از میډیا او خود از اون کسته منی زو هم کسته رول از او است اون مطلب چوز منه یا ډیسیژن میگیره کی ډایرکشن چی روخ کسته کدام طرف بور انیر کسته انټریکټیو میډیا منی انټریکټیو میډیا کسته جنوبی کره ق چاینا کسته درو بسیار پیش است و خاص طور پر جنوبی کره یعنی از لحاظ کریتیویتی اونجا کم نیه و از خاطر و روزان از طرف تکنولوژی بسیار زیاد است مردمش بسیار تکنولوژی خوش داره بسیار مهنتیه بسیار کسته تمام از اون لحاظ کسته بسیار زور است مردم جنوبی کره لیکن باوجود از این تمام خاصیت ها کسته مگه جنوبی کره کسته مرکزی استارتاپ کسته جور نشده بس خب مگه یالی بور کمپیر کنی چرا جنوبی کره نشده سنگاپور خب موریزنیش گفتی که حکومت است تر مردم را از ساقج گرفته تا که روڑا چطور باشه خانه چطور باشه تمام چیز تو دیساید انسترکشنز میده به مردمش کسته فعالون خود جنوبی کره مثلش کسته چیز جنوبی کره یک هیستوریکال قوم است یک تاریخی قوم یک لمبرس یک قوم چیز داره از خود یک نظام حکومت داشتن از خود خاص کلچر داشتن از خود مفکرات داشتن از لحاظ هر لحاظ منی هر فیلدش کسته منیش خود یک لانگ هیستوری کسته برای از خود داشته خب بس جنوبی کره کسته منیشی چیز من بزموی صبر مگمو ترکیب مگه کلچر کسته سنگاپور نشته کی استارتاپ نیشن جور شونه امو تر کسته کلچر منی کره هم کسته شونه و این تر مطلب این آیت نیست که مطلب اسپیش خو مگه مطلب ایر کسته ای از گو اکسپرت کسته پرسان کی مطلب و اکسپرت کسته د نام لورین کسته او اکسپرت کسته د برای تعلق کلچر و تکنولوژی که مطلب تکنولوژی چطور دیولپ شه مطلب چطور یک کلچر کسته مطلب برای تکنولوژی دیولپ شده کسته نو چیزا جور شده خوب است باز تکنولوژی باز کلچر ها کسته دم رایزی ریکاورد شده میشه دم رایش کسته استادم شه دیگه مطلب ازو کی مطلب اینا مگه پرسان نه بزو کسته اکسپلینیشن ازو اکسپرت خاطی مگه خو او مگه از خاطر ازی کی کلچری شرم تمامی پریز مخابر هستند که منی ایشیایی ملکان خاص طور پر ژاپن جنوبی کره تمامیش کسته شرم بسیار کٹر رول داره منی مردم ها کسته یعنی منی کره منی ژاپن اگر تو ناکام شدی بسیار کلان شرمندگیه متو مردمار کسته فیس نمیتن و شما تو خبرن منی ژاپن کنای که کلان چیزا که مونه
خودکشی مونن منش کسته فخریه کسته منی خودکشی نه خاص شما خبر استودنت های که دمنی متریک لیول است که ناکام میشن خودکشی ها کسته فول چیزیش کسته شب خاطر از بس که متریک چیزیش یک مطلب سی کتاب نیر ما درو شما میگم از بس که سنسیتیو است که ایکا وابا نه صرف منی کوریا منی ژاپن منی کوریا متر وقتی که متریک امتحان میشه ایکا وابا کسته قد بچه جاکی میشنه تیاری نه چیزا کسته از بس که سوشل پرشر بلی مردم زیاد است که تو باید کامیاب شنی و های نمبر کسته دمنیش کسته بگیری همچو خاطر تیوشن سنتر ها منی کوریا فول چیز است و اونایی که تیوشن پڑھاونن ټیچراج کسته بالکل نېشنل هیرو ور کسته دمنی چیزش ما بالکل سلیبریتی لیول کسته بریخ کسته اختیار من مطلب یک خاص کلچر مریض نه کسته که ناکام انسان کسته معاشره را فیس نمیتونه همزو خاطر منی کوریا کسته مگه وقت که تو ناکام میشی تو بعد از منی مردم پوت باشی ده هزارگی مثال است نه که مگه نام بدر کو د کادو خواهش کادو مطلب شما خبر نموجه که کار نگانه دیگه او مطلب سی گاو است که مطلب خوراکای گاو یا گوسپو بزرگ است مردوانه مگه بشک او قصد فقیر باشی که تو صوت پراپر خانه نداره پراپر چیز نداشته لیکن تو د منی مردم باید تو کامیاب باشی پس اگر مگه ناکام شدی هزارگی مثال باید تو گم شدی دیگه منی مردم فول چیزش نه مطلب مو ایس کلچر شرم مو کی منی ژاپن است منی کوریا است امور منی ازرم کسته است که وقت تا زمانی که تو کامیاب نشدی باید تو کسته فیس خور مردم رو نشون ندی مردم باید سی ناکامی خبر نشن باید پوشن یعنی شرمندگی خود چی یک کلان چیز است بازم خاطر مگه اینی کلچر شرم یا دازرگی و ننگی به جای کسته مگه اینی کسته یک کلان استاپیج است اینی یک کلان رکاوت است برای چیزا کسته چرکی وقتی که تو مطلب ایده دزین کسته وقتی که تو میخوای چیزا کنی یک بیزنس استارت کنی یک نو استارت اپ کسته منش چیزا کن چرکی تست نشته تو خبر نه که مطلب تو دیماند یور میتونه میتونی تو و تو پروداکت بیل میتونه نمیتونی یک کافی اینوستمنت یک تیم جور میتونه نمیتونه خلاصه هزار نو چیز میتونه من ایزی کسته غلط شونه وقتی که پلیش ندیگه وقتی که اگر یک کلچر باشه که من ایزو اگر تو ناکام شدی باز دیگه تو مردم رو روی خو نشون دادید نتونی بس خامخا دیگه من موجود کلچر دیگه تو میک شور که یک رار بگیری که او کسته منش کامیاب میشه تو من ایزی 2 سال خو میزنی 10 سال خو میزنی باید من ایزی کسته این شی باید کامیابی باشه تاکه مطلب تو منی مردم رفته بدن که اگر تو ناکام شدی بس مردم کسته او قصد شرمندگی شو قصد چیزی زیاد باشه که مردم کسته تو چیزی خنات بس این کلچر کسته مکشه کریتیویتی کسته کلچر مکشه چرکی مردم او را هار مور کی و همیشه گفته از نه کسته که پیموده شده آزمایش شده معلوم دار کده که ما همینجا رفتم کامیاب میشم او راهایی که تو کس ید نرفته مطلب نو راه تو میخوای کنی نو بزنس کنی نو استارت اپ کنی نو ایده رو بلش کسته کار کنی من چانس ناکامی زیاد است و اگر رو کلچر باشه که تو شرمنده شنی من یزو بس کلچر کسته تو چیزا نه که تر ایده که دزین تا آدم کٹ میشه نکو که من یزی اگر چیز ناکام شدی بس مردم تو چیز مگه خب دیگه امزو خاطر مگه شما دزی اندازه دین که مطلب وقتی که 2000 کسته بسیار امپورتنت ایرا است 2000 سال 2000 کسته ما گپ شمیزنم او دور یزو بود که بزنس هایی که اینترنت والا کسته بسیار پهلاو شد بسیار شروع شد منیزی کسته بسیار کلان پیمانه کسته اور کسته .com ایرا کسته مگه د دور .com ایرا خاص طور پر منی امریکا بسیار کلان بزنس ها کسته جور شد بنیاد کسته چیزا جور شد لیکن .com ایرا کسته 2008 کسته بابلش پارشت خب منیزی کسته یک بلوگ .com والا بزنس ها کسته ناکام شد اوت اف بزنس کسته شد بالکل دیسپیر شد و چیزایی که کامیاب منیش کسته و زمزه خاطر یک بلوگ آدمایی که یک دفعه کامیاب شد از بعد کسته و دوباره فول ناکام شدن فول دیسپیر شدن از اول کسته بزنمی چیز کسته منی کوریام شده 2000 که مشد دور اینترنت تازه که اینترنت ما تازه که چیزا ما یک بلوگ مردم کسته جمپ من یک بلوگ .com والا بزنس ها کسته منی شروع شه یک بلوگ چیزام شد 2008 که با .com بابل که پارام شه یک بلوگ از بزنس ها که فیل شه مگه ای کسته یک بسیار کلان دچکا ملگا بله سایکی کوریان چر که منی کلچر کوریان ناکام شدو مطلب تو شرمنده میشی و تو دیگه کسته مردم فیس خور کسته نشو دادن نمیتونی من چیزی کسته دیگه موضوع خاطر کسته مگه ای بسیار نوجوانان کسته دیسکریج کرد بسیار دیگه مگه شما کسته از اون اندازه دین که بیل کسته معامله نوت هم کسته تو کنم منیزی کسته مگه که وقتی که د عنوان مثال کسته مگه وقتی که دایرکټری ټیکنالوژي انکوبیټر
جنوبی کره کست ما اینکوبیتر کست ما کم اکسپلین نمبرز دوستایی که قچی فامیلر نیز یاتی دوستا ما اکسپکت منم توقع منم که اونا کست خبر است ایده اینکوبیتر لیکن بعضم مگا وقتی که دایرکتور تکنولوژی اینکوبیتر جنوبی کره از مردم خواست که اونا کست نو پروژکتس خور کست سبمیت کنه برای زی اداره تاکي مطلب حکومت نار فند کنه اوناش که میتونه پاسیبل شونه که ناگو نو استارت اپ جوړ شونه کو نو کمپانی ټیکنالوژي کمپانی کسته باندې جوړ شونه شما اندازه دین که جنوبی کره که وقتی که د های سکول لیول کسته کوابا کسته ختم شه بچاره نه صرف علاوه سکول اونا ټیوشن هم کسته میخانه نه کوابا هم کسته منیزو کسته مثلا پرابلمز کسته موږ سالو منه بيخي خبرایش کسته چاپ منه انسر کوېسچنز پاسیبل که د منیز کسته میتونه ونی امتحان باندې کوابا کسته بچاشته کسته منش حل وقتی که مردم و یک مردم است که کریتیو هم است یک مردم است که تکنولوژی بسیار خوش هم کسته دارن با وجود اینکه که مردمش بریلینت کریتیو و تکنولوژی خوش دارن اوش طرف خواندو دارن زحمت کش مردم هستن لیکن وقتی که یک حکومتی چیزا که مگه شما نو ایده بیرین و یک نو پروژکتس کسته بیرین مطلب تو خالی کانسپتی از او پروژکتس مگه یعنی پاسیبل چیزاست که یک نو بیزنس کسته منش کسته شروع شد پس حکومت شما را گاید نه ریسورسز می د فند منش کسته برش چیزا نه مگه وقتی که پروژکت دایرکتوری تکنولوژی اینکوبیتری جنوبی کره وقتی که برای مردم پروژکت از پوره جنوبی کره صرف 50 نه صرف 50 دن پروژکتس کسته برای کسته جمع شد دیگه که مگه فول اینا فول ایران شدن مطلب جنوبی کره وری کسته صرف 50 دن پروژکتس کسته برایش کسته الان که خاص از هر لحاظ منش کسته ده تو توکن از لحاظ تکنولوژی بسیار پیشرفتن بسیار چیز هستن دیگه گوجهش چیه باز اینا کسته که ریزنینگش که میشه نسویش گوجهش از خاطر ازی است که مردم ترس میخوره مردم بله نو پروژکتس کار کدو کسته ترس میخوره الان که اگر دماغشم بدولیش چرا که مگر این ناکام شد بس مو کسته مردم را فیس نمیتونیم مو منی مردم رفته نمیتونیم مو کسته فیس خود لوز میدی گفته انگلیزا کسته ابروی مو مورد از گیم کسته میگم ابروی مو کسته منی مردم مور در مقابل ازی مگر تصوری ابرو رفتو منی اسرائیلیت نیه و اسرائیلیا کستم گرد دزین چه گو نو ایدیا باید دزین چه گو چیزا باید تا که خبرش نگاه دمونیش جب میزنه دیگه و مگه اگر ناکام شدم اگر مردم مرا تخمره و مسخره کرد ما کستم قیمت را حاضر استم که بیدم برایش کستن یعنی اجتماعی یعنی سوشل کاست زورا مگر ریډیا برایش بیده خب مطلب این است که وی سین نفسیات اسرائیل جوش اسرائیلیا جوش مردمایی که داونش کسته زندگی مونه بس خب مطلب ما یک دو مثال دیگه میدم بس ما کسته خب بیل ما منچ کسته بلکه کامنتری خوبم کسته مثال بدم چرکی مو کسته کمپیر کدی سنگاپور کمپیر کدی جنوبی کره را بس قد اسرائیل را بدم مو گیارنج مردمایش کسته مردمای ایشین از هول کسته مو میگی چای کی چاینیز جاپانیز است کوریان است سنگاپور مردمایش کسته منیز نه کسته مو شرم ما کسته بسیار منیش کسته انصر شی بسیار زیاد است مردمای از اینکه مطلب ناکام شد آبروش بورا بسیار کسته زیاد ترس میخوره یعنی دادرگی که ننگ مو مگین یعنی ننگی به جای کسته مو گبزور مگی منی ایشین است مگه منی اسرائیلیانی هستم مطلب اتر خیر نگفته لیکن مای اکسپلینیشن از مای کامنتری از مست چری ترسته و این نفسیات سایکی چری تر جور شده منی اینا کسته اکسپلینیشن از مای است که اگر شما کسته تاریخی مردمای یهود را کسته توخ کنی یهودیار کسته شما کسته توخ کنی دیگه شما کسته تمامی خبر است که در دور فرعون کسته مصریا کسته ولی نه چقدر ظلم شد پوره یک ریکاردد هیستوری است دمونش کسته دیگه و دویم کسته امی مردماره نه صرف کسته مصر بلی شکل ملک قبضه کرد پورا مردمایش کسته برد دمنی مصر کسته دینوان غلام بلی نه کسته کار میکرد که مصر کسته 5000 سال کورنه دیگه تب چون شما دزد دور ده اما تر کسته مردمای جنوب عراق مردمای بیبلیان کسته مردمایش کسته اونام کسته عراق تو خو مطلب تو اسرائیل تو کوم موجوده فلسطین تو از اونجا عملاً اینا کسته شکست میدن مردمایش کسته پورا مبرن اونجا کسته غلام خو جورنن بلیش کسته کارن تا که ایرانیا کسته ما اینا کسته بلی
عراق که عملا ملک که میگیره باز یهودیار که است منش آزاد نه مطلب ایسی تاریخ بایبل است علاوه از که است شما رومانز هم خبرن که رومانز اینجا که است گرفتد بلکه چند شهر نرتبانه بلیز نه که است چزنن دیگه متر غلام جور کردن زیر دیست رومانز من دادن باز از بعد که است مسلمانا مادن گرفتن نار تیت کردن یوروپیانز مادن کردن خلاصه چند هزار سال که است هر قوم که آمدن اینا رو گرفتن و اکثر از این قوما که است کوشش میکردن که دنوان یا سلیف چیزا کنی یا که متبینا دنوان گو شهری لیول که است حقوق که است منش نداشتن امزو خاطر مثل دیگه ورنه تر آزادی نداشتن که بورن بی خانن منی حکومت باشن تر آزاد کاروبار کنن چیزا کنن امزو همیشه اینا که است یک مارجینال کمیونیتی بوده همیشه که است تای ظلم و عتاب دادن و همزی خاطر ده هر جای نه که است تذلیل میشه همزی خاطر اوور هزارها سال مثلا over thousands of years که وقتی یک قوم که است بار تذلیل میشه هم انفرادی هم اجتماعی و بار که است اینا میشه دیگه چی کار میشه که ام احساس شرم است منیز نه که ختم چرا که کلو ذلیل شدن کلو که ذلیل در لیول که شدن اما انفرادی هر کس که شدن اون که ازرگو میشه که مثلا در ایران مور هر ایرانی میگه بور افغانی یا مثلا یک گوی دیگه که است شرک است میزنن ذلیل میشن هم در که درای از وطن که من طرف پاکستان من که است دم را هر کس میزنه تاب منشر ذلیل من لوت من چیزا من بدم دم را یورپ میشه امی کار که است ازرم که است کافی دمنش چیزش بالکل شما چرا که مو ازری گبسر مو خلاص میشه مو که دنزی استیج بودیم مطلب دمنی پاکستان اونج پیداشت کټشت گباش نشایش چیزاش خورده از اون مردمایی که اونام از مو که د سیچویشن چی بهتر نه بوده یعنی افغانای که همسایه مو بوده پالی چیزی مو بوده تر ریشخندیا و تخمرا و مسخره شرکت مو فیس کدن هم یالم که است مردما که است فیس نه دیگه اندازه ده که اگر گو قومی که مطلب یک جایی که حکومت نباشن و تو دینوانی قبضش نی زیری اتاب باشه چیزام شی و اکسپریانس است بس خامخا که است و دیوم چر که اپورتونیتی نبوده چر که مردماک هر لحاظ مطلب لیزنا پابندیا بلیش کلو زیاد بس خاطر هر ریزه اپورتونیتی که ناگیرم کده باید اینا که است کویکلی د زودی و اپورتونیتی باید سیز مکده و مهنت مکده کار مکده سر دیگه زیاد مهنت مکده سر دیگه زیاد کار مکده و سختیار برداشت میکرده و زمزو خاطر که است تاکه مطلب بهتر سروایو کنم زو خاطر دیسیژن گرفتو کویک ریسک گرفتو برای اینکه تو اپورتونیتی جور کنی تو باید کویکلی دیسیژن کنی د تیزی فیصله کنی اگو ایدیا ما اگو اپورتونیتی ما و تاکه تو برای خود خو اپورتونیتی جور کنی چیزا که است و از دیگه د زیاد مهنت کنی زیاد کار کنی بلشی تاکه تور که است کامیاب شین دیگه خاطر سروایوال شي از خاطر اینکه کلو تذلیل چیزا شدن و زمزو خاطر مو ایسی کلچر شمو شرم از منش ختم شدم ننگ از منش ختم شدم و اگر گو اپورتونیتی ما گاجل دیسیز منه کویک دیسیژن میگیره بلش عمل نن کار نن مهنت نن اگر ناکام شدن دغم شنیه مطلب نمبر دواش تخمره و مسخره منه و اگرم اگو جای تخمره و مسخره ما کت که مطلب تو چرا ناکام شدی یا تو ناکام آدمی یا تو لوزریستی بزونه دغم شبنی چرا که ایسی اجتماعی نفسیات شکسته جور شده انفرادی نفسیات نیه در نظر من یک اجتماعی نفسیات است مو که منی ایشین شرم یا ننگ به جایی که یک اجتماعی نفسیاتی پرسنل والا که نیه مثلا خاطر که پوره مردما که حساسیت که دمنیش که لیکن در مقابل ازی این علمو منی ایشین ما صرف دوباره جنوبی کره دوباره سنگاپور نم گما بلکه پوره ایشین زرم مردمایی که منی چیزا مستن منیز نه تر شده که اینجا همیشه نظام که بوده و بادشاهی نظام بوده منش امپایرز منش بوده یه خاندانا که است بلیه مردم حکومت میکرده و اونا که است مخالفت بالکل زیرو برداشت میکردن بس همزو خاطر مردم هر کس که مخالف حکومت که میکرده گردنای شرکت منتی میکرده یا که است منی جیلا میکرده همزو خاطر منیزی کلچر یا اونا که است چیکار میکرده شرمنده میکرده منی مردم تر سزاها میداده روی دروی مردم برده شیم میکرده منیش که است چیزام کرده پس همزو خاطر که است منی ایشیا که است کلچر دیولپ شده که اگر تو اگو آیدیم داره که آیدیاست تو که است اثری استو از او آدم کی باست است یا دایرکتر تو است یا مطلب است که کلانتر رول داره یا مطلب زیاد لیاس که است که زور یا تور کوشش کنو که چالش نکنی کوشش کنی که دل خانه خوب که صحیح اوش کدی یگو چیز که مطلب در نظر تو ما یار میتونه بهتر شونه میگه الا که ما چرا دست خاطر یک گپ که است دیزم دایرکتر خود ناراض کنم یا باس خود ناراض کنم یا خونده کار ناراض کنم یا مثلا نگو دوست که عزیز است اور ناراض کنم یا مثلا نگو کسی که از ما کم لیول اتارتی است چرا ما ریلیشنشیپ قدم زی خراب کنم بیل خیره
ما خبرم که از اینکه بهتر کار میتونی بهتر طریقه یعنی بهتر ایده میتونی نمیگه دیگه باز اونو چیکار که چانس امپروومنت چیزانه بس دیومی است که اگر تو گو غلطی است پیش کوشش چوب کنی پوت کنی تاکي مطلب چرا شرم میشه دیگه هم یار تی اینکامپیتنت است او بیوقوف است که است کمزور است یا فرض مثال که است قابلیت زیر نداره که مطلب کار کنه نه دیگه مسو خاطر که است اینی چیز که است منیش دیولپ است ریزن چیست که اینا که است اینجا حکومت‌ها که بوده حکومت‌های خاندانی بوده استبداد منیش زیاد بوده مخالفت منیزو که است برداشت نمی‌شده بازم خاطر تو که منیزی که است صرف مو آدمان جی ریسپکت دادم شده است که اونا که است کامیاب بدن و آدمایی که اتمپت می‌کنه اتمپت اینج مردم تو نمونه زحمت او چیزایش که است تو نمونه منیزی کلچر صرف کامیابی تو نمونه خاطر اینج ریس برای کامیابی و کوشش نکی ناکامیابی که است منیش پورت کنه مطلب یک چیزی از ماست یک ابزرویشن از ماست خب منیزی اینالی که است باز چیزی که است آتر خویه خو کمپیر نه این ملکار که است ازو بعد که است یک مثال میده مگه چطور که است امی چیز اگر منی فوج ماه مطلب میتونه یک فوج که است یا یک اداره که است یک ارگانایزیشن در شروع که است مطلب منیزو اوپن باشن مردماش که است کوشش کنن که نو ایدیا را که است نو چیزار که است بلیشی چیزار به اهمیت بده لیکن استی وقت که یک اداره کامیاب میشه کټه میشه استیبل میشه و استی که است یک سیستم منیزو جوړ میشه که مطلب سیستم یک ترادیشن جوړ میشه که مطلب منیزو که است مردما که است که لوور رنکس است اونا کوشش نکی باز خور نکه منیزو یک رولز جوړ میشه منیزو یک پروتکلز جوړ میشه بس دایرکتر تو یا کلان تو یا باس تو یا هر چیز که است های رنکس تو افیسرز تو توقعونه که ما اینی آرډر کې دادم اینی انسترکشنز کې دادم لوور رنک امور اگزیکټلی فالو کړم منیزو که است مخالفت نه موږ وخت کې انتر مشه از مو کام یک اداره کې یو وخت کامیاب بده او که است استه طرفی ناکامی مور منیزو که است مثال بده مثال که است کی از اکسپیس اکسپلوریشنی امریکا که است مثال میدم اپولو 11 که است خب اپولو 11 که است اولنه اسپیس شتل بود یا خلای جهاز بود که خلبانار که است برد که است دبل ما که است طاقت لندینگ مون لندینگ امریکا که است پاپولار تمنیش که است لیکن اپولو 13 بعد از اپولو 11 که است یک سال بعد که است اپولو 13 ما اپولو 13 چیکار میشه که راکت رینا که رینه لیفت آف نه راکت فال میشه وقتی که راکت کسته ده خلا کسته مورا یک کسته 230 سفر خور کسته گاه تی کده بوده یعنی مطلب کسته فرض کو که فاصله ما بین ما و زمین کسته 2 سیوم شکسته که صرف یک سیوم شکسته اینجی منده بوده و راکت کی سپیڈ که اینجی مورا کسته 2000 مایل پر گنټه است 2000 مایل یعنی شما ما میخوام شما صرف یک اندازه دین که مطلب چه قضیه سپیډ کې است منی شمور مثلا گاڑی کې مطلب منی اشاره کې مورا اینج کې است تور 30 to 35 کیلومتر پر مایل بخش به 30 تا 35 مایل که است تور چیزانه تور که است سپیډ لیمیټ بده منی اشاره که است منی گلیا که است اشاره کې منی اشاره مو روډای کې کم مین روډ است کم کلانتر روډ است اون تور 45 مایل که است تور پر اول میله لیکن وقت که منی هایوی موری تور که است ماکسیمم 65 مایل پر اور که است ما گبی ایریاس خود که است اینجا ما درو کپش میسم یعنی 65 مایل پر اور لیکن مردم که است عموما دا مایل زیاتر موره یعنی مطلب اگر تو 65 مایل بدی تو مطلب تقریبا تو 75 مایل ماری بعض اوقات 80 مایل که است موری یعنی یک گاڑی که است فول سپیډ ولی هایوی کې فول صاف پراخه چیز است که تو فول موری مطلب 75 مایل که است پر اور یا پر گھنٹه که است تو منیش موری دیگه مقابل از تو اندازه دی 2000 مایل پر گھنٹه مطلب راکت کی مطلب خاص چیزا که است اسپیس شتل کی مورون دونو په سپیډ خلاصه د دو سیو میراج که است مند د اپولو 13 کی یک از مین اکسیژن سپلای از که است چیکار شو که است در مخرو او که است تباه شد دیگه باقی اکسیژن سپلای که اونجا مانده بوده اون که است توتال برای 18 منیت که است مانده بوده دیگه شما اندازه دین که 18 منیت منیزو چندن خلابان است دیگه 18 منیت ولا چیزر که است اونا فول جدی که است منیش که است ختم من دیگه نال چون که است منیزو دیسیژن کردن است بزرگ تیما که است ناسا که است مختلف تیما که است جور کردن نه صرف منی خودی ناسا بده که اونا مفت سیچویشنز که است چند ما پیش نه منی شتدن ټریننګ کده کې غری تر شو چیکار کنی علاوه زو بروز ناسام که است نه تیمای
تیما داشتن که اگر فرض کنید این کیس شد اینا کس فضا مشوره بگیری ایمرجنسی سیچویشن منه یک دم اینا کس تیما رو جاکینا پور تیمایی که هم درون ناسا است اونایی که بیرو است پوری شیر دایرکتورز مینا جاکینا مگه خو اینا مور سولوشن بدی بعد از مشوره جلدی اینا کس مگه شمو کس منی اسپیس ماجول کس بور مطلب یا خو مین جهاز است منی مین جهاز کست ریزه جهازای دیگه کست اونا منی جور نه و کست صرف چیکار نه که اونا برای مختصر سفر که اونا مثلا وقتی که اونا خلا موره و کست از منی مین اسپیس شتل کست اونا برو بدرمشه برای ریزه سفر کست گرد مورن و واپس کست ماید منی ازی مدرشپ یا منی مین اسپیس شتل کست یا خلایی جهاز کست منی کست مور بس این ریزه ماجول که منیز ناکسته اینا هم از خود خو علیده سپلای اکسیژن دارن هم علیده سپلای الکتریسیتی دارن بعد از مشوره باز اینا کسته خلا بازار نام که شما منیز ماجولز بونید اینا منی ماجولز مره تاکي اینا نمرن از مطلب از خاص خاطر کمبود اکسیژن باز اینا کسته اینا رو شما اینا ریترن کن باز خلاصه اینا منی تیما میشن منی دیسیژن فیصله و اونار کست گایدن که خوزین شتش مستور فیول خو بچاو کن شتور اکسیژن خو بچاو کن شتور کست واپس باید و ایتر سیفلی کست سپیس شتل کست دوباره دبلی زمین میره اپولو 13 بعد از اپولو 13 یک میشن دیگه میشه او کست کلمبیا میشن کست ورمگه کلمبیا میشن رو کست صدر امریکا و توان نیکسن بوده نیکسن کست بسیار رو دوباره کلو گب چیزا میگه مطلب بسیار امریکایی منش جوش خروش بوده و حکومت چم کسته نیکسن مگه کسته چرا وجهشی بوده که از این پیش که نه اسپیس شتل کستم کردم یک دفعه که مرفتم اومده بس خطم ایران این دفعه اسپیس شتل که جوړ نه ډیزاین ته جوړ نه کی ریوز به تن مطلب یک مور مای بزمر تو دوباره استعمال میتن منگه گاڑی ور که مثلا تو موری سر گاڑی خدا دکان موری واپس ما خصوصا واپس هم گاڑی رو میگیری میگشتنی ایتنی کی تو گاڑی رو بردی تا دکان واپس خانه ورد پرتو کنه گاڑی میگیری نه اسپیس شتل هم تر بس کاست زیاد میشه وقتی که اینا ریوزیبل اسپیس شتل کی جوړ نه یا خلای جهاز کی جوړ نه مطلب شسته که تو موری د ما فرسن واپس مای باز موری باز بزوچ کار صرف هم خرچه فیول و مینتیننس کسته برای است موشه بزمزو خاطر کسته اینج کسته چیزا کسته بس در نیکسن کسته درباره زی بسیار چیزن مطلب کسته بسیار زیاد کمپین نن و اینا مگر کسته مود نو دوری اسپیس ماده یعنی اسپیس شتل کلمبیا که مطلب اینا میشن که اینا برای جوړ کړ اینا ته توقم کړ که اینا کاستی خلایی سفر فول تاشنه یعنی د زو لیول کې نه بیتنه د سال 50 دفعه اینا کسته بیتنه او اسپیس شتل کسته بلې ما بور پای بس اگر تو اندازه دی که اسپیس شتل 50 دفعه د سال مور مای د ولی ما خو بالکل رنگه عام جهاز وری سفر میشه بس کاست از کافی تا مور کافی چیزا میشه خلاصه اینا کسته انتر اکسپکتیشن مکد خلاصه ای اسپیس شتل مور د ولی خلا چیزا کسته لیکن مو دوران کی مو راکت کی نه فایر نه کی مطلب اسپیس شتل کی منشسته راکت وقتی که مور انسولیشن ازو کی از فوم است یا گو ریزه یا سی فوم ازو کسته کندم شه کندم شو کسته مای د پری زی چیزا د زی اسپیس شتل کسته میلگه دیگه باز مید لیول انجینیرز کی بودن چه که اوناش موش کردن بلیتی وقتی که راکت کی فایر میشه که طرف خلا بورا دیگه اونای کی چیزا اونا پیش کمپیوترای خو یا د پیش مانیټرز خو شیشتن درو تو منن ویډیو ازیر که مطلب درو چیکار میشه تا که اونا ته ابزرویشن مله وقت که راکت فایر میشه و یک سی زی چیزی که کندم شه مطلب انسولیشن که مونه که مطلب از منیزی هیت نره و چیزا نره و زیر فوم بده و اون کسته وزن زوی قصد بده که مطلب نام کده قریبی 3 پاو مطلب از 1 کیلو کده کم وزن زو بده و که مای میلگه د پاره زی کسته لیفت وینگی از خلاجات کسته دبلش میلگه بزی مید لیول انجینیرز کسته و منی ویدیو اف کسته وش مونه بزنا एकदम کسته هایر لیولز خور کسته یا منیجر اف کسته اینا فارم نه خو که اینه مطلب اسپیس شتل رافت یک کسته یک سیز فوم برید ده چیزا کسته بازو هایر اپس از نامگه یاری معمول است از این پیشم میتر شده که مطلب وقتی که تو راکت بال نی یک سیز فوما کسته کندم شه میلگه یه گو کټه مسلیج نیه بزنا کسته انجینیرز وارن نمگه یاری میتنه گو کټه مطلب رسمو کسته جوش نمو کسته باید توف کنی بعد اونایی که خلابانه است که بله اسپیس شتل است اونار باید مو بگی که نارس چک کن لیکن گبایز نکسته ریجکت میشه یعنی لو لیول انجینیر که بودن اینا یک غلطی روش منه انفارم منه هایر اپس خوره لیکن هایر اپس مگه شراب مو کسته شمو کده زیاد مفهمی دیگه همزو خاطر کسته بله چیزش منه یعنی تو کو یک او دوره که مطلب اول نه
اپولو کی نام مطلب اپولو 11 رفت که مون لندینگ شد اپولو 13 بود منیزی که است مردم تیما بود که نام منیخ مشورام پد که نال چکار کن نه صرف درون ناسابل که ناسابل رو چر که نه اکسپلوریشن والا مایند داشته اینا هر پاسیبل ویره که است منشتون پد اینا مو نو چیزایت بگیری همزو خاطر نه هر چیز خورتوم کد ولیش دیسکشن مکد ابزرویشن مکد اینپوت تمام رکست منیش توم کد زیر مشوره زیر ابزرویشن زیر چیزا کسته لیکن وقتی که اینا چر که مشناش کامیاب شده منظور خاطر کست یک بیوروکراسی کست جور میشه که هایر اپس میگم موزیات خبری بس شما باید میگم مرگوش کن لور رینکینگ اگر گوچز وشم کد فهمیدم نار الرتم کد مگه شما کست لو لیول مرگوش کن مگه زیاد خبرم فهمی یعنی اون نار ایگنور نه گپشر گوش نه بس دزین دی کست تو باید چیکار کنی دیگه یا مو کلچر جور بشه که مثلا کلان چی مو گپ ریزش کست بغیر از اینکه مطلب برین کوز کنم کست صرف instructions کست منیش کست فالو نه تا که مطلب پوزیشن ولی یعنی خالی کست باس فور یا دایرکتور کست تو خوش منیش کست خلاصه اینی کلچر کست منیش دیولپ او چیکار میشه که الان که چند هفته وری بوده 2 یا 3 هفته وری کست دبنی خلاو ده که کافی تایم بوده ده پیشی از چیزا کست کولومبیا میشن لیکن کس چیکت نمونه که مطلب وقتی که فوم که ماده ده که لگیده ده چیزا او نقصان کده نه کده او حقیقت چیکار کده او فوم که ماده ده وینگ لفت وینگ ازو که لگیده ده ریزه سلاخ کست اون چیکده منی خلا ویکیوم دیگه اون هوا نیه لیکن وقتی که واپس که ما تمامیز مو خبری که مطلب وقتی که یگو ابجکت طرف زمین ما تمام شما میتورایت کست خبرن میتورایت څنګه دیگه بیسیکلی وقتی که څنګه د منی فضای زمین که ما در مخره ختم میشه ویپرایز میشه یعنی د صورت گیس کست جوړ میشه خاطر ازو که وقتی که تو د منی چیزا که ما منی اوزون لیر یا مطلب د زمین که ما برو خلای چیز نه اینجی ایر است و اینجی که ما بس که پرشر کلو زیاده و چرکی که ما فرکشن یا مورگرد از بس که زیاده و فول های تمپرچر جوړ میشه فول های هیټ کس جوړ شو او قضاست که څنګه به خیاو نه د باندې ګیس چینج نه دغه شمو اندازه دینامیک کې مطلب سپیس شټل کې واپس ما اون سیچویشن شه یعنی وی سپیس شټل کې واپس کې ما الان کې فول ریز سلاخ بده لیکن چر کې هوا فول ګرم شو واپس کې نامای د منی ایرز منی خلات واپس درون منی جوی زمین کې ما منی اتمسفیر کی زمین کی درو مای از منی کست گیسای کی دنجی بالسته اونا از خاطر فرکشن او قد زیاد هیت نه فول های تمپریچر ولا هیت از منی زوریز سوراخ درونی باډي سپیس شټل مورا وای سپیس شټل کست دماکه انتر کست او مشن کست ناکام یعنی مطلب سیم ارگنایزیشن یعنی امو ناسای کی مطلب ذریعہ اپولو 11 رای کد بلې مون رای کد امو کی مطلب سپیس شټل د غول کی اکسیجن شي تباش ټینک شکسته ورو اپولو 13 ما میشن شر سیفلی واپس دروي زمینه ورد اون مو کسته د منی بالنا میشن شکسته ناکام شد وجه ناکام شین ټکنالوژی نیه انجینیر که مطلب انجینیر داشت برین نداشت چندن این شکسته یک غلط کلچر یک نو کلچر که ناکسته منیش دیولپ شد که منیزو فول ریستریکشن منیزو بود منیزو کسته یک کاری یک منیزو یک هیرارکی منیزو کسته جور شد که مطلب یک تقسیم بندی یک گروهی که مطلب منیز یک رینکینگ سیستم جور شد که کٹا ریزا بس کٹا تو انسٹرکشن میده بس ریزا کسته باید صرف کسته فالو کنه مردما کسته برین فالو اد نکن بزمی گبرین نا کسته دمنه فوج اسرائیل رم کسته میر کپشر مگم گتوخ منی فوج کسته اینچ کسته فوج رای نام منی فوج کی توموری مگه فوجیار کسته نام منی دو گروه تقسیم منه دا مطلب ازرگی ترجمه زور که کنیم سرکټه ها سرریزه ها مطلب وقت یوم سرکټه سرریزه مطلب شی نیست که لیترلی مطلب کسته باز فوجا سرکټه فیزیکلی سرزو کټه بازیش کسته فیزیکلی سرریزه نه مطلب وہ بیهیویر از نار مگر باز فوجا که مطلب حکم کی شر ملام شه انسترکشنز کی ملام شه یا آرڈر کی اونار کی ملام شه اونا کوشش نکی ایگزیکٹ هم آرڈر فالو کنه برین از خود استعمال نکنه دیگه کوشش نکی کم سی کم ریسپانسیبلیتی بگیرم مگر یار ما می حکم مر ملاش من حکمار کس کوشم تاکه بلی کردو از مگو ذمہ داری نه از ما گو پرسان جوان نشله گو چیز از ما کسته نشله دیگه اینار کسته اینا د منی فوج اینار سرریزه مگر اینی تر سرریزه کسته یک اداره را کسته تر پسرینه از خاطر از نه که اینا نو ایده نه میرن گو نو چیز کسته نه میرن نه خالی مگر یار می جاب مستما میره ام روز خورتیرم ختم مطلب گو ریسپانسیبلیتی بلی گردو از منه یا گو چیزا کسته بلی از منه لیکن دیگه گروپ را کسته اونا نام شی سرکټه مګ وخت کې نار انسترکشنز ملام شي وخت کې نار آرډر ملام شي نه کوشش نه کی د بیسټ پاسیبلیټی خو د بیسټ کیپیبلیټی کسته او آرډر کسته
چیزا کنه بلیش کست عمل کنه. یعنی دستیاب ریسورسز دستیاب وسایل را بهترین طریقه استعمال کنه، بهترین دماغ خورم کست منیز استعمال کنه، یعنی او را بهترین د احسن طریقه گفتی از نکسته چیزا کنه. اینار کست اونام گه سرکټه خاطر ازی که اونام گه وقت که نه عمل نه کوشش نه که د بهترین طریقه کنه، بس وقت که تو اگو عمل نه که د بهترین طریقه مونی چیزانی خود تو تای چیم مای معلوم مشی بذار گوتم که تو از اینسترکشنز کدام مور بهترتر کده دی بس مردماست مای پرسان نه سوال نه اگر از منی ازو گو گب غلط شد یا اوت اف ادر بود خب منی ازو کس تو ذمہ داری مشی از امس خاطر نام گه فوج رم کس مومنش کس دو گروه تقسیم منی مگه فوج سنگاپور از خاطر ازی که مانان کی اورا د فیشن کده د دیزاین اسرائیل هی کس منی جوشته لیکن چرا کی اونجی فوج که است حکومت یک نظام سرسخت یک چیزایی که منیزو دیسنت یا اپوزیشن یا مخالفت منیزو برداشت نموشه ابزو خاطر که است مردمان که است کوشش خالی اینسترکشنز کال فالو کنم گذر خاطر فوج سنگاپور از خاطر زی بنیادی استراتژی جورنش د چر کنجی فوج زو قد سرریزی خو کسته سوچنه یعنی فوجی سرریزه کسته جور شده منی فوج اسرائیل کسته سرکټه ها اپریشیټ میشه منی چیزم شه مطلب منیش مثال میده نگه دوران جنگ آزادی اسرائیل یعنی 1948 وقت که نه قدر آباد جنگ ملک آزاد نه اونا دیگه مخالفت نه دیگه جنگ فساد بال میشه دیگه ور کسته نه جنگ ایندیپندنس کسته منی جو کسته بسیار کلا مردمایی که اسرائیل بوده شروعش کسته منیزو بسیار کلان مردم یک بلوک مردمان کسته کشتم شه منیزو کسته چرا که تر منظم فوج منیشتن مگه د غول جنگ آزادی شي وقت که تو درو ملک خود درو آزاد منی مطلب اولنا وزیر اعظم از کسته بن گوریان کسته کمیټی کسته جوړن کمیشن جوړن که منی فوج کسته انویسټیګیشن کنه دغه او کسته کمیشن کسته مختلف پارتیا کسته ونامه شي جاکیمشن آدمایش سلیکټ ون ممبرای مختلف پارتیا سردسرم شنی جاکیمشن اونا کسته ریزه سپایر گرفته مید لیول فوجی افسرار گرفته تاکلان رنکینگ رو اونار کوینم گخوف منیزی فوج کارت منیزی کستم یک بل فوج افول د سوخته فول د چیزه کسته امیت که مثلا حساب که تو قائد اعظم برای پاکستان هم تا بن گوریان کسته برای اسرائیلی است دیگه تو اندازه دی که یک سپاهی هم یک مید لیول فوجی افسرام یک کټیشم کسته اونا باید بگه ای فاوندینگ فادر از اون کسته که درو فوج را چیزانن برای جنگ آزادی از مومنه نه کسته مایکرو منیجمنت یعنی نه صرف کټه کارای فوج را منیجمنت بلکه ریزه لیول چرم کسته منیجمنت کی تر باید نشنه منیج کسته منیج چیز است دیگه فوجی کسته منیج چیز یعنی در حالی که تو درو برای جنگ آزادی خنا درو برای جنگ کردن یک فوجی کمیشن جوړه که منیجو کسته چیزه نه بزمو تر دیگه 1960 والا کسته که نه جنگ نن منیزو 6 روزه جنگ که مگه که نه اردن و شام و چیزر کسته شکست میده مصر کسته منی شکست میده تاوری هم کسته اینا هم زولا چیز الان که فوج مگه کامیاب شده ده منی چیزی لیکن ازو بعضم کسته منی کمیشن میشنن و فوج کسته توتالی ریستراکچر میشه هم 1948 هم یعنی فوج کی جنگ نه کامیاب میشن بعضم کس اونا کوشش نکی مگه خو منی فوج از اینکه د مشتور بهتر میتونستی منی زی چیز غلطی اشد منی زی مو چیز یاد گرفتم مثلا من خاطر د بنیاد اینپوت خو فوج خو توتالی ریستراکچر من خب دیگه مگه اونو میشن منی زو چیزی بود لیکن د 1973 هم کسته مطلب می جذبه بود لیکن از بعد کسته مگه د دوری جنگ لبنان اولنا جنگ که مطلب شما خبرن در 1980s 1982 بود که مطلب اسرائیل آخر جنوبی لبنان اعلام واپس طرف چیزا معین و امید تر کسته دیگه جنگی عبدالله جنگ حزب الله که در 2006 کسته الان که مگه منی 2000 جنگی حزب الله که در 2006 منیزو 400 حزب الله کشته شد منیزو کسته 36 تن فوج اسرائیلیا کسته منیزو کسته کشته شد یعنی از لحاظ کشتن مطلب اینا زور بودن لیکن نور کسته شکست منیش کسته اینا حساب میشن امو فوج که مطلب 1948 بوده مطلب د 60s جنگ دادن مطلب د 70 کسته جنگ دادن بس د 80s جنگ دادن بس 2006 بس اینا کسته منی جنگ دادن لیکن تو کو 2006 اینا مگه کسته شکست حساب میشن الان که کم مردن نسبت د مقابل خو کسته لیکن ور کسته مگه خاطر چیر که اینا ابجکتیو حاصل نکردن ابجکتیو زی بود که مطلب حزب الله را بالکل اینا کسته منی شکست بدن قیدیا که گرفته دو فوج قیدی گرفته تو کسته باید آزاد میشد نه فوجی آزاد شد نه حزب الله ارتباط نیست نه گویریر کسته گرفته نیست جنگ کسته اما در بغیر گو اچیومنت کسته منیزی خلاص کسته منیزو کسته شد خو مگه خو امو فوج چری کسته اینجی تر شد مطلب ریزلت جنگ چری تر برو بدرست مگه خاطر ازی که در 2006 والا کسته جنگ فوج کسته
منی بله د جایز که بله فوجی زیاد اعتبار که نه بله تکنولوژی کست نه خو ما تکنولوژی برتری داره بیا مو کست تکنولوژی کست د جایزی که بله فوجی اخ کست چیزا کنم گود یک ریزن ناکامی دوم ریزن ناکامی اونم کارشت که متر گینا گبی سنگاپور میزنن کی فوج متر کی د مقابل اپولو 11 و اپولو 13 و کولومبیا میشن د منی ناسا کست شده کی فوج کست چرکی قصدیر کست مندت بس فوج کست چیزا شده که مطلب چیف اف استاف شست یا مطلب هایر رنکینگ افسر شکست انسترکشن دادر لوور شکست مور فالو کرده اینا کست اینپوت اس خود کست لوور رنکس والا کست افسر کست رنک جو چیزی اس خود نمیداده اما میستیکس که من دیگه فوج یا دیگه ترادیشنال مگمو چیز کست مو کست است منی خو آورده بودی خب بعد بعد خلاصه به هر حال دوباره کمیشن میشه و ریسترکچر میشه لیکن قبل آخر کسی این مقدار گیونه خلاصه این چپتر کسی این مقدار کم دور دراز بود یعنی ما خودم کسی دمانیزی کسی شما میتونید نوتس از ما کسی توکن مطلب بس پوست پیش پوست چیزی کسی ما چند پیجز کسی نوت گرفته دو بریزی که چیزی کنم خام خاطر کم لینکی بود بخشش باشه بریزی لیکن در نظر از ما میارزه که مطلب شما گر طرفی کنکلوژن چی بگیرین که هر اداره که مطلب اکسپلوراتری لیول باشه که منیزو کسته مردم سر در سر شونه جاکی بشنه و منیزو کسته لوور رنگ سرم کسته گباش گوشنه مید لیولم گوشنه هایر لیولم کسته گوشنه مردم صلاح مشوره کنه صلاحیت کنه چیزا داشته باشه هر کس چرکی لو لیول یک چیز که مطلب فیس منه در میدان است فیس منه اون میتونه یک چیزا روش کنه که کلان لیول نکنه بس لو لیول کسته چرکی از بس کی انوالو در لو لیول میتونه مثال طور من جنگل مورد میتونه یک دو دانه درخت که پیشون بگیرن تو پر جنگل نمیگنی بس برای که باید هایر اپس تو کسته بیگ پیکچر طور بده از بالو پر جنگل را کسته میگن بهشک یک اندیویدوال درخت نمیگن لیکن پر جنگل را کسته منش میگن بس همون خاطر اینپوت تمام لازمی است لو مید هایر لیول کسته ایتنش نکسر های آردر کنه لو کسته ور چیزا نبازو کسته چیکار میشه بهشک مطلب دیسپلین میشه چیزا میشه منش کسته لیکن منیزو کسته یک لچک نمایه منیزو کسته یک نو جگه برای نو ایدیا نو تکنولوژی برای نو چیزا کسته منیش نمونه اینی است مطلب رول یک فوج رول یک فوج وری ارگانایزیشن منی از اینکه کلچر یک قوم را کسته منیش چیز جوړه بده کلچر قوم کسته منیز کسته اجتماعی نفسیات یک قوم منیز کسته بسیار کټه چیزا در در مقابل از این کسته برای آزرگو از مون کسته شرم ننگی بیجای بسیار چیز است یک تیم است که تو مطلب یک غلطی مونی که مطلب از اون معاشره نقصان میسن و خب شاید اون کسته شرم و چیزا منش میارزه لیکن یک جایی که مثلا تو میخوای یگو چیز بیخانی یگو نو بزنس کنی یگو نو ایدیا بلیش کار کنی یگو چیز کنی منیزو چانس ناکامی زیاده منیزو باید شرم نباشه منی مطلب ناکام شدو شرم نباشه بلکه attempt کدو فخر بنه از کسته باید باشه یعنی کلچر کسته اپورتونیتی سیز کدو دیسیژن گرفتو اینی چیزا کسته باید ایسی کلچر کسته منش کسته جوشن شرم و ننگی بیجای کسته زمانی معاشره کسته بسیار معاشره کسته منیزو کسته هر نما قدزی ایسی آتر کسته قدزی پارت کسته اگرینم که مطلب ایشینز کسی یک وجیش که مطلب کم دیگه که کم پس من کریتیویتی منش کلو کشتم شه اما کلچری شرم و ننگی بیجایش کسته منش است خب در نظر از ما که ما گپ خور کسته منش رساندم و دویم گبی است که مطلب اداره کسته وقتی که مطلب اینیشیل کامیاب میشن وقتی که ریز هستن از خاطر ریز هستن که اونا هر اینپوت رو گوشن هر چیز گوشن اکسپلورشن میشه وقتی کامیاب میشه کامیش کم کټه میشه اونا اوور کانفیدنت میشه میگه خو دیگه مثلا کلانایش که اگر کامیابی هر که حاصل کرد خلا لازمی د نام کټه میشه کلانایش میگه مو زیاد میفهمی مو دیگه بهتر میفهمی بیا که مطلب مو چیزا کنی مو انسترکشن بدی دیگه کس بری فالو کنه که اگر گو کس منیز مخالفت کنه ما مطلب کلچری از رگیرم لورن که مخالفت میکنه اینا ریپلیس میشه به ریپلیس کنی نو آدم کس د جایش بری تا کس خود از ما مخالفت نکنه و این باعث تبعی یک اداره میتونه باشه باعث تبعی یک خاندان میتونه باشه باعث تبعی یک معاشره منیش میتونه باشه که مطلب صرف گابی یک نفر یا گابی کټه کټیش کسته میچله رایزو گوش کسته منیشی چیزا ندارن گابشی سوچی چیزیش کسته دمنیزو اهمیت دادن اهمیت خیر مطلب اینج گاب سرزی باید باشه که کی صحیح موگه نه که مطلب تو چه قز ریزه یا چه قز کټه یا چه قز خانده یا نه خانده یا رنگ تو چه قز یا چه قز کماینی گاب سرزی کی خوب بهتر ایدیا داره کی خوب صحیح ایدیا داره کی خوب بهتر سولوشن کسته منیش داره منیزی باید دیستینکشنی رنگ و عمر و
paisa u inichi zakesta manish ki kam ki basha ikesta tamam muashara kesta zebanezi benefit ase na خو امید کنم که همین پس دور دراز ویدیو بود منیزی کست یک گپ منیزی باشه که از منیزو کست مو گو چیز یاد گرفته داشته و او کست مورا فایده داده بیتن. خب تشکر.